جورج کرال سفیر سابق امریکا در ازبکستان نقل کرده است که هنوز از روز اول کاریش رابطه او با اسلام کریموف پرزیدنت پیشین ازبکستان نزدیک شد و بعد از سپردن اعتمادنامه آنها با هم گفتگوی طولانی داشتند. او با یادآوری از آن روزها نوشته است که در نخستین مراجعتش به کریموف او را جناب عالی خطاب کرد، ولی پرزیدنت پیشین ازبکستان زود سخن او را برید. وقتی من با این عباره به او مراجعت کردم، کریموف با اشاره دست صحبت مرا قطع کرد. او با دقت به من نگریسته گفت: شما با زبان ازبکی خوب صحبت میکنید، ولی دیگر به من چنین مراجعت نکنید. چنین سخنهای با دبدبه را برای کسانی چون پرزیدنت تاجیکستان رحمان گذارید. چنین مراجعت های بالاخانه‌دار را او دوست می‌دارد. من یک آدمی خاکسار هستم. شما می توانید به من همچون جناب پرزیدنت مراجعت کنید. در ادامه دیپلمات امریکایی در یادداشت‌های خود درباره واخوریش با گلنوره کریمووا، دختر کلانی اسلام کریموف و به ماجرای خانوادگی آنها کشیده شدنش نقل کرده است. به گفته سفیر سابق، گلنوره کریمووا با 2 فرزندش که در امریکا تولد شدند به نزد او آمده از مادر و خواهرش شکایت نموده است. گلنوره در این ملاقات خواسته است واخوری او و پدرش را تشکیل کنند. به گفته وی مادر و خواهرش و اطرافیان به او امکان نمیدهند که پدرش را ببیند. روزی دیگر توانستم با کریموف تماس گیرم. بعداً فهمیدم که این ملاقات چندان خوب انجام نیافته است و پدرش به سویش پایافزال پرتافته است. دیگر من گلنوره را ندیدم. قسمت جالبی دیگر یادداشت‌های دیپلمات امریکایی این نقل او درباره صحبت‌های شامگاهیش با اسلام کریموف است. جورج کرال نوشته است که پرزیدنت سابق ازبکستان او را بارها به ملاقات شخصی به قرارگاه خود دعوت می‌کرد و درباره حادثه‌های گوناگون از جمله در مورد واخوری‌هایش با رهبران خارجی نقل می‌کرد. وی از وضع در جهان شکایت می‌کرد و از بعضی عمل‌های قبلی خود اظهار پشیمانی می‌کرد. کوشش می‌کرد خود را سفید کند و بگوید که چه چیزی او را وادار به آن عمل کرد. من خود را بیشتر روحشناس احساس می‌کردم، نه دیپلمات. بعد فکر کردم که مگر دیپلمات هم یک نوع روحشناس نیست؟ پرزیدنت نخستین ازبکستان در سال 2016 از دنیا درگذشت. دختر او گلنوره کریمووا به زندان محکوم شده است.